So this is the last of our series on the Old Testament. خب این آخرین سری هست که عهد قدیم هست. And it's the bit where we talk about the Jews going off to Babylon and then some of them coming back again. و راجع به این هست که در واقع یهودیان رفتن از بابل و بعضیاشون برگشتن. So let's start off reminding ourselves what happened. خب شروع می‌کنیم با یادآوری آنچه که اتفاق افتاد. So here's a chart of the history of Israel from 2000 BC up till the time of Jesus. خب این یه جدول زمانی هست از 2000 سال قبل از میلاد مسیح تا زمان عیسی مسیح. So there's Abraham and about 2000 years before Jesus. خب اینجا ابراهیم رو داریم 2000 سال قبل از عیسی. And at the other end we've got the resurrection. و در قسمت انتهای دیگه رستاخیز رو داریم. So halfway between you've got King David. و در میانه راه پادشاه داوود هست. And then Israel divided into two countries. و سپس اسرائیل به دو کشور تقسیم میشه در این قسمت. The northern one was called Israel and the southern one was called Judah. که قسمت شمالی اسرائیل هست و قسمت جنوبی یهودیه. And we're interested in the bit really right at the end here near 500 BC. و ما در واقع برامون جالب این قسمتی که دارن نشون میدن در واقع 500 قبل از میلاد. So I'm going to change the scale of that so that we just get this bit from about 1000 BC to about 400 BC. خب در واقع جدول رو میریم که فقط این قسمت رو داشته باشیم از 1000 قبل از میلاد تا 500 قبل از میلاد. So there it is. It's 1000 BC there now and 400 BC here. خب اینجا جدولمون تبدیل شد به 1000 سال قبل از میلاد مسیح تا 400 سال قبل از میلاد. So what happens first is that Israel is taken captive by the Assyrians. اتفاقی که ابتدا افتاده اینه که اسرائیلی ها توسط آشوریان در واقع گرفته شدن و به اسارت گرفته شدن. And that happens in stages. که در مراحلی این اتفاق افتاد. So if we go to 2 Kings chapter 15. اگر بریم به دوم پادشاهان باب 15 and verse 19. آیه 19. در باب چند؟ باب 15 آیه 19. آیه 19. در آن زمان فول پادشاه آشور به سرزمین اسرائیل حمله آورد، اما منهیم با پرداخت 10,000 وزنه نقره حمایت او را جلب کرد و به کمک او سلطنت خود را بر اسرائیل تثبیت نمود. So when the Assyrians first arrive, the king of Israel can give them money to go away. خب وقتی که آشوریان ابتدا رسیدن، شاه اسرائیل به اونها پول میداد که اونجا رو ترک کنن. But if we go on a little bit later in verse 29, you can see that they couldn't keep on buying the king of Assyria off. و اگر ادامه بدیم تا آیه در واقع 29 رو بخونیم، میبینیم که نتونستن از حملات شاه آشوریان در امان باشن. So if we could read verse 29. اگه لطفاً آیه 29 رو بخونید ممنون میشم. 29 باشه. در دوران سلطنت فقه تغلط فلاسر پادشاه آشور به اسرائیل حمله آورد و شهرهای ایون، آبل بیت مکایانو، قدش، حاسور، جلعاد، جلیل و نیز سرتاسر سرزمین
نفتالی را به تصرف درآورد و مردمان آنجا را نیز به آشور تبعید کرد. So there's a period when the Assyrians take the people from north of Israel away as captives to Assyria. خب در واقع این دوره‌ای بود که آشوریان مردم رو از شمال، در واقع شمال اسرائیل، به سمت آشوریه بردن. And then in 2 Kings chapter 17 we reach the end of the nation of Israel. و سپس در دوم پادشاهان باب 17 میرسیم به آخر اسرائیل. So it's 2 Kings chapter 17 and verse 6. دوم پادشاهان باب 17 آیه 6. من براتون میخونم. و در 9مین سال سلطنت هوشع پادشاه آشور سامره را به تصرف خویش درآورد و اسرائیلیان را از آن شهر به آشور تبعید کرد و در هلع در کنار خابور که نهر جوزان بود و نیز در شهرهای مادها اسکان داد. So that's the end of the northern kingdom and the people are taken away captive into Assyria. خب این آخر داستان مردم شمالی در اسرائیل بود که مردمش هم در واقع به اسارت گرفته شدن و برده شدن به آشور. So look at a map. That's a map of Israel and Judah. خب میریم سراغ نقشه، یه نگاهی میندازیم که نقشه در واقع اسرائیل و یهودیه هست. And first of all, the Assyrians come and they take away the northern part. خب در ابتدا آشوریان اومدن و قسمت شمالی رو گرفتن. But then they come again and this time they take the capital city and take the people from all Israel away into Assyria as captives. و بار دیگه که وارد شدن اومدن به در واقع پایتخت و مردم اون قسمت رو به عنوان اسارت در واقع بردن به آشور. But the kingdom of Judah survives. Hezekiah is a faithful king and God provides a miracle which allows Judah to carry on existing. ولی مردم یهودیه در واقع نجات پیدا کردن، چرا که شاه اون موقع حزقیال در واقع شاه وفاداری بود به خدا و خدا اونها رو معجزه کرد و نجات داد. But that's the Assyrians that's the people of Israel being taken away where they settle. خب اینجا در واقع مردم اسرائیل از این راه برده شدن و جایی هست که در واقع اونها رو سکنا دادن. And in their place they have 5 different groups of people from the Assyrian Empire settled in the land that they have left empty. و در واقع توی این 5 قسمت که تحت فرمانروایی آشوریان بوده اینها رو سکنا دادن. As I said, they didn't conquer Judah because Hezekiah was a very good king. و اونها نتونستن به یهودا در واقع غلبه کنن چرا که حزقیال شاه خیلی خوبی بود. Now I apologize if I have got these names wrong. My Farsi isn't very good. No, it's great. Thank you. عذرخواهی میکنن که میگن اگر اسما رو نتونستن خوب بنویسن چرا که فارسیشون خب زیاد خوب نیست. But Hezekiah is the good king. Here he is. خب اینجا میبینیم که در واقع حزقیال شاه خوبی بوده. Right, and Hezekiah is followed by one of his sons who is a bad king, and then another son, the son of Manasseh, who is even worse. و بعد از حزقیال در واقع 2 شاه دیگه اومدن که در واقع پسر حزقیال بود که شاه بدی بود و سپس پسر در واقع مناسه که بدتر بود. So we have bad Manasseh, bad Ammon, but then Josiah starts to be king as a boy and he is faithful. خب که اینجا منسا رو داریم و سپس آمون که هر دو بد بودن و بعد یوشیا که در واقع ایماندار بود.
but he dies as quite a young man. ولی خیلی سنش کم بود، به عنوان یه مرد جوان در واقع مرد. He goes into battle against the Egyptians to try and stop them from saving the Assyrians from the Babylonians. و در واقع در جنگی که بر علیه So he tried war against Palestine. Right, the sorry. Egyptians are trying to save the Assyrian Empire from collapsing. It's being attacked by the Babylonians. و در واقع در جنگی که با مصریان رفته بود که در واقع جلودار باشه که اسرائیلی ها توسط بابلیان در واقع گرفته بشن و شکست بخورن، توی اون جنگ کشته شد. The Egyptians send an army to stop the Babylonians, and Josiah tries to stop the Egyptian army from reaching where the Babylonians are. و مصریان در واقع ارتشی رو فرستاده بودن به بابل که در واقع اونجا رو شکست بدن، ولی یوشیا میخواست که مانع مصری ها بشه که به جایی که بابلیا هستن برسن. But he fails to stop the Egyptians and he's killed in the attempt. ولی ابتدا در واقع مصری‌ها رو جلوشون گرفت و خودش در معبد کشته شد. And various different sons and one grandson of Josiah then become king quite quickly, one after another. و سپس در واقع پسر یوشیا و سپس نوه‌هاش یکی پس از دیگری پادشاه شدن. So what happens is the Egyptians and the Babylonians both are competing to be controllers of Judah. خب اتفاقی که افتاد در واقع هر دوی مصری ها و بابلیا هر دو می جنگیدن تا بتونن یهودا رو در واقع به دست بیارن. So an Egyptian army will arrive and make someone king. خب ارتش مصری‌ها اومدن و یک نفر رو به عنوان پادشاه گذاشتن. And then a Babylonian army will go and take him away into captivity and put a different king on the throne. و سپس لشکر بابلیان در واقع میخواستن که به اسارت بگیرن و فرد دیگه ای رو به پادشاهی بذارن. But all these kings were unfaithful and didn't follow what God said. ولی متاسفانه تمام این شاه‌ها وفادار به خدا نبودن و ایماندار نبودن و آنچه که خدا میگفت رو انجام نمیدادن. Jehoiachin is taken away into Babylon as a captive. خب یهویاکین در واقع به عنوان اسیر به بابل برده شد. And the Babylonians put Zedekiah on the throne. و سپس بابلیان صدقیا رو تاجگذاری کردن. But then Zedekiah rebels against Babylon and the Babylonians come and invade and destroy the kingdom of Judah. ولی سپس صدقیا در واقع شورش کرد و بابلیان اومدن و یهودا رو گرفتن. So if I'm right, there's a time chart with it. There are 3 times that the Babylonians invade Judah. خب اینجا 3 تا جا می‌بینیم که در واقع بابلیان حمله کردن به یهودا. And in the first one, I think we have Daniel is taken away a captive to Babylon. و در اولین اقدام دانیال رو داریم که به عنوان اسیر به بابل برده شد. So if we look in 2 Kings chapter 24 and verse 10, verses 10. خب اگر اگر بریم به دوم پادشاهان باب 24 verses 10 to 19. آیات 10 تا 19. So it's quite long. براتون میخونم. در آن ایام مردان نبوکدنصر پادشاه بابل بر اورشلیم برآمدند و آن را محاصره کردند
و در حینی که مردان وی اورشلیم را محاصره می‌کردند، نبوکدنصر پادشاه بابل به آنجا رسید. پس یویاکین پادشاه یهودا همراه با مادر خود و ملازمان و صاحب نسبان و تمامی درباریانش نزد پادشاه بابل بیرون آمدند. بدین سان پادشاه بابل در 8مین سال سلطنت خویش یهویاکین را اسیر کرد و او همان گونه که خداوند گفته بود تمامی گنجینه‌های خانه خداوند و گنجینه‌های خانه پادشاه را از آنجا بیرون آورد و همه اسباب طلا را که سلیمان پادشاه اسرائیل برای خانه خداوند ساخته بود در هم شکست. نیز همه مردمان اورشلیم و تمام صاحب منصبان و جنگاوران را که بر روی هم 10,000 تن بودند و نیز صنعتگران و آهنگران را به تبعید فرستاد، به طوری که سوایی فقیرترین مردمان آن دیار کسی که دیگر باقی نماند. بدین سان یهویاکین که را به بابل برد و مادر و زنان پادشاه و درباریان وی و بزرگان آن دیار را نیز اسیر کرده، همگی را از اورشلیم به بابل تبعید نمود. همچنین پادشاه بابل تمامی مردان جنگی را که 7,000 تن بودند و همراه 1,000 صنعتگر و آهنگر همگی قوی و جنگ آزموده به بابل تبعید کرد. پادشاه بابل متنیا عموی یهویاکین را به جای وی پادشاه ساخت و نام او را به صدقیا تغییر داد. Mamnun. صدقیا That, 21 that'll do. ساله Thank you. That's enough. I gave the wrong verse, so thank you. Mamnun. That was my fault. So there's an invasion, and very soon they change the king. There's another invasion, and then in the first invasion, Daniel is taken away. If you go to the book of Daniel, chapter 1. خب در واقع اینجا 2 تا حمله رخ داده که در دومین حمله دانیال گرفته شده به اسارت. اگر بریم به دانیال باب 1 and verses 1 and 2. آیات 1 و 2. در سال سوم سلطنت یهویاقیم پادشاه یهودا، نبوکدنصر پادشاه بابل به اورشلیم آمد و آن را محاصره کرد. خداوندگار یهویاقیم پادشاه یهودا را با شماری از ظروف خانه خدا به دست نبوکدنصر تسلیم نمود. او نیز آنها را به سرزمین شنعار به معبد خدای خود آورد و ظروف را در خزانه خدای خویش نهاد. So this is the Babylonians coming to Jerusalem and taking away Jehoiakim. خب اینجا در واقع بابلیان هستن که میان به اورشلیم و یهویاکین رو میگیرن. And he's taken some of the parts of the golden vessels and tools that they had in the temple in Jerusalem. و همچنین در واقع ظروف طلایی و از چیزهای در واقع با ارزشی که در اورشلیم بود رو هم به غارت میبرن. And he takes hostages with him. He takes the king and he takes some of the important people. و همچنین گروگانهایی رو با خودشون میبرن که در واقع شاه رو با خودشون میبرن و چند تا از افراد خیلی مهمی رو. And we don't need to read it, but if you look in verse 6, you can see that among those people was Daniel. خب نیازی نیست که این قسمت رو بخونیم، ولی اگر به آیه 6 نگاه کنید میبینید که در واقع کنار اون افراد دانیال هم هست. And another of them is Ezekiel. و دیگری حزقیال. So already there are 2 prophets in Babylon. و پس بنابراین در اون موقع 2 تا در واقع پیامبر در بابل بود. Anyway, there's Zedekiah revolts against the king of Babylon, and the Babylonians come again and they destroy the temple. خب صدقیا در واقع شورش کرد بر علیه شاه بابل و بابلیان اومدن و معبد رو گرفتن. And finally the rest of the people of Judah are taken away into Babylon. و در نهایت بقیه مردمی که در یهودا بودن به عنوان اسارت به بابل برده شدن. And the few people that are left
kill the Babylonian governor and then run away into Egypt. و تعداد کمی از مردم که باقی مونده بودن در واقع مسئولان بابلیان رو کشتن و دولت مردانشون رو کشتن و به سمت مصر فرار کردن. And Jeremiah, he predicts that, but he's one of the ones taken into Egypt by the people who are murdering the governor. و ارمیا این رو در واقع پیشگویی کرده بود، ولی اون یکی از کسایی بود که در واقع اون دولت مردان رو کشت و به سمت مصر رفت. So if we look at what happens, the Babylonians now have conquered as far as Egypt. خب اینجا اتفاقی که افتاده رو می‌بینیم، در واقع بابلیان حمله کردن و پیروز شدن به جایی که دور از مصر بود. And the population of Judea has been taken away into Babylon. و جمعیت یهودا برده شدن به بابل. But we have important prophets. ولی ما پیامبران مهمی داریم. So the four big books of prophets are Isaiah, Jeremiah, Ezekiel and Daniel. که 4 کتاب مهم رسولان اشعیا، ارمیا، حزقیال و دانیال هستند. And you can see Isaiah is teaching at about the time that the Assyrians take away Israel. خب اشعیا در واقع در اون زمانی که آشوریان اومدن و مردم اسرائیل رو گرفتن، در اون زمان در واقع تعلیم میداد. Jeremiah starts off in the reign of Josiah, the good king. و ارمیا در واقع در دوران یوشیا شاه خوبی بود. And he teaches to the point where Judah has gone and Jeremiah is carried away by the rebels into Egypt. و در واقع در اون زمان ارمیا به مصر برده شد، گرفته شد و برده شد. When we read the prophecy, you'll find he keeps on saying over and over and over again, God will not protect you unless you are faithful. و اگر پیشگوییاش رو بخونیم، مدام بارها و بارها گفته که خدا به شما کمک نخواهد کرد مگر اینکه ایماندار باشید. And it's a message that was completely ignored by the people of Judah. They didn't do what God told them, and so they were overrun by the Babylonians. و این پیامیه که بارها و بارها به مردم یهودا داده شد، ولی اونها گوش ندادن و در نهایت توسط بابلیان گرفته شدن و به اسارت برده شدن. Ezekiel and Daniel are carried away into Babylon. حزقیال و دانیال هم به بابل گرفته شدن و برده شدن. And from Babylon, Ezekiel warns that what's left of Judah, because it's still there when he goes, will be taken captive as well. و حزقیال در واقع هشدار داده بود که افرادی که موندن هم اونها هم گرفته میشن و برده میشن. But he says there is hope. ولی اون گفت که به هر حال امیدی هست. One day they will be able to go back to the area around Jerusalem and build a temple again. و ممکنه که یک روز اونها برگردن و جایی نزدیک در اطراف اورشلیم بازگشت کنن و یه معبد اونجا بسازن. And Daniel also teaches it in Babylon, but he tends to teach the Babylonians about the one God of who made the heaven and earth. و دانیال هم به نظر میاد که در بابل در واقع تعلیم میداده و میگفته که در مورد در واقع خدا و خدای واحد و بهشتی که روی زمین هست وعده میداده. But the message of the prophets
I think it's summarized quite nicely by Jeremiah. ولی پیامی که در واقع توسط پیامبران هست خیلی زیبا توسط ارمیا داده شده. So it's Jeremiah chapter 29. خب ارمیا باب 29 And let's start reading at verse 4. خب میریم که از آیه 4 در واقع بخونیم. So it goes from verse 4 to verse 7, start off with. خب از آیه 4 تا 7. براتون میخونم. خداوند لشکرها خدای اسرائیل به تمامی تبعیدیانی که من ایشان را از اورشلیم به بابل تبعید فرستادم چنین میفرماید: خانه ها بنا کنید و در آنها مسکن گزینید، باغها احداث کنید و از ثمره آنها بخورید، زنان بگیرید و صاحب پسران و دختران شوید، برای پسرانتان زن بگیرید و دخترانتان را شوهر دهید تا آنان نیز صاحب پسران و دختران گردند. در آنجا زیاد شوید و کم نگردید. جویای سعادت شهری باشید که شما را بدان جا به تبعید فرستادم و برای آن به درگاه خداوند دعا کنید، چرا که سعادت شما در گرو سعادت آن شهر است. آمین. So he gives advice to the Jews who've been taken captive, start to live a full life in Babylon. خب داره اینجا در واقع هشدار میده و نصیحت میکنه افراد رو که گرفته میشن و به بابل برده میشن. So he's saying you can't sit there saying let's wait till we go back. You have to live a life as though you're going to live there forever. و میگه که نمیتونید فقط بشینید و منتظر باشید که برگردین. به هر حال شما باید زندگی کنید و در واقع زندگی رو اونجا برای خودتون داشته باشید. But if we read in verse 10, Jeremiah predicts that one day they will go back. ولی اگر آیه 10 رو بخونیم اونجا میبینیم که ارمیا پیشگویی کرده که یک روز برخواهد گشت. به حال خداوند می‌فرماید چون 70 سال بابل به سر آید من به یاری شما خواهم آمد و با بازگردانیدن شما بدین مکان وعده خود را برای شما تحقق خواهم بخشید. So it's 70 years from the first of time that people are taken captive until they can return. خب اینجا 70 سال در واقع قبل از اون هست که مردم به اسارت گرفته شدن و سپس برگشتن. Well, that means it's only about 50 years after the last time that people were taken captive. خب ولی منظور این هست که این در واقع 50 سال بعد از آخرین باریه که مردم به اسارت گرفته شدن. Anyway, they are captive in Babylon for 70 to 50 years, depending which captivity you're thinking of. خب اونها در واقع به اسارت گرفته شدن و بین 70 تا 50 سال بسته به اینکه کدوم در واقع اسارت رو مد نظر داشته باشیم. And then the Babylonian Empire falls. و سپس امپراتوری بابلیان شکست خورد. If we look in Daniel chapter 5 اگر بریم به دانیال باب 5 and verses 30 and 31, آیات 30 و 31. همان شب بلشسر پادشاه کلدانیان کشته شد و داریوش مادی که نزدیک به 62 سال داشت به حکومت رسید. and Darius was a Mede, but very quickly he was replaced by Horosh, the Persian. خب داریوش در واقع از مادها بود ولی خیلی سریع توسط کوروش جایگزین شد. So you probably know the history of Horosh already. خب احتمالاً شما خودتون تاریخ کوروش رو میدونید. But he
overran the kingdom of the Lydians. ولی اون در واقع پادشاهی لیدیان رو به عهده گرفت. And he then destroyed the Babylonian Empire. و سپس امپراتوری بابلیان رو نابود کرد. And in the end, the kings that followed him even ruled Egypt. و در نهایت پادشاهانی که بعد از اون اومدن حتی مصر رو هم فرمانروایی کردن. And under Korosh, the people who'd been taken captive by the Babylonians were sent back to where they'd come from. و در زمان کوروش مردمی که در واقع توسط بابلیان به اسارت گرفته شده بودند برگردونده شدن به اون جایی که ازش اومده بودن. So it wasn't so much that they were sent back as that they were allowed to go back, I think is perhaps the way to describe it. خب بهتر بگیم که در واقع اجازه بازگشت پیدا کردن. So if we go to the book of Ezra, خب اگر بریم به کتاب عزرا chapter 1 and verses 1 to 4, باب 1 آیات 1 تا 4. در نخستین سال کوروش شاه پارس برای اینکه کلام خداوند که به زبان ارمیا گفته شده بود به انجام رسد، خداوند روح کوروش شاه پارس را برانگیخت و او بیانیه‌ای در سراسر قلمرو خود صادر کرد و آنان را به این مضمون بنگاشت. کوروش شاه پارس چنین می‌فرماید: یهوه خدای آسمان‌ها تمامی حکومت‌های زمین را به من بخشیده و مرا برگماشته است تا در اورشلیم که در یهوداست خانه‌ای برای وی بنا کنم. هر کس از تمامی قوم او که در میان شماست خدایش با وی باشد میتواند به اورشلیم که در یهوداست برود و خانه یهوه خدای اسرائیل همان خدا را که در اورشلیم است بنا کند. پس هر که باقی مانده است در محلی که اقامت دارد مردمان آن محل وی را با دادن نقره و طلا و اموال و چارپایان همراه با هدایای اختیاری برای خانه خدا در اورشلیم حمایت کند. in general, Korosh was good for the people who were allowed to go back to their original land. خب به طور کلی کوروش در واقع برای افرادی که بهشون اجازه داده شد که برگردن و برن به سرزمین‌های اصلی خودشون فرد خوبی بود برای اونها. Notice that he doesn't thoroughly understand about God. و این رو دقت کنید که چطور در واقع به صورت کامل متوجه بود در مورد خدا. That's in verse 3 he describes him as the God who is in Jerusalem. ولی در واقع در آیه 3 خودش رو به عنوان خدا در اورشلیم میدونه. You should be thinking of him as the one God who made the heavens and the earth. It doesn't. He thinks there was a local God in Jerusalem. و در واقع شاید فکر نمی کرده که خدای محلی در اورشلیم هست. شاید فکر کرده مثلا خدایی که کل جهان رو آفریده. Anyway, we know that Korosh did send people back because we have a decree written by Korosh's scribes. و به هر حال ما میدونیم که در واقع کوروش این کار رو کرد و باعث شد که مردم برگردن به شهرهاشون و در واقع این رو در کتیبه هاش میتونیم ببینیم. And there's the evidence. We've got this known as Korosh's cylinder. و در واقع اینجا این در واقع کتیبه که اینجا هست آنچه که کوروش گفته اینجا نوشته شده. And in it he has a decree which says various people are to go back to their ancestral lands and build their temples. و در واقع اینجا در واقع یه حکمی هست، یه فرمان کوروش نوشته شده که گفته مردم باید برگردن و معبد رو بسازن. In the Bible we have the history of this period in the books of Ezra and Nehemiah.
و در کتاب مقدس در کتاب‌های استر و نهمیا این داستان رو داریم، این تاریخ رو داریم. And in a Jewish Bible, that's just one book. They're both put together as one book. و در کتاب مقدس در واقع یهودیان این دو کتاب به صورت یک کتاب آورده شده. Now, there we go. It's the Persian Empire. It expands and takes over Judea. خب اینجا فرمانروایی پرشیا رو داریم که گسترده شده و تا یهودیه اومده. And Korosh says the Jews can go back and live in the area around Jerusalem. و کوروش گفت که در واقع یهودی‌ها میتونن برگردن و برن به منطقه اطراف اورشلیم اونجا زندگی کنن. And under Korosh's successors, the kings that follow him, they go back. و همچنین جانشینان کوروش که شاهایی که بعد از اون اومدن برگشتن. And the empire grows bigger, and there you are, that's the Jewish area inside that empire. و امپراتوریشون بزرگتر شد و این قسمت در واقع قسمت یهودی هست که در داخل امپراتوری اونها بوده. And that is Judea for a while. و اون برای مدتی در واقع یهودا بوده. They're supposed to start rebuilding, and they build their own houses quite well. و اونها شروع کردن به ساختن ساختمان‌ها و خونه‌هاشون رو خیلی خوب ساختن. And they start to build a temple. و همچنین شروع کردن به ساختن معبد. So if you go to Ezra chapter 3 and verse 8. اگه بریم به استر باب 3 آیه 8. It's Ezra. ببخشید ازرا باب 3 آیه 8. And you can see them starting to build there. You read that, please. که اینجا رو می‌بینیم که شروع کردن که اون ساختمان رو بسازن. لطفاً بخونید ازرا باب 3 آیه 8. در ماه دوم از سال دوم پس از رسیدن قوم به خانه خدا در اورشلیم، زروبابل پسر شعیرشلیل و یشوع پسر یوصادق و همراه با بقیه برادرانش یعنی کاهنان و لاویان و تمامی کسانی که از اسارت به اورشلیم بازگشته بودند آغاز به کار کردند. آنها لاویان 20 ساله و بالاتر را به نظارت بر کار خانه خداوند برگماشتند. So they're beginning to build the temple of God in Jerusalem. خب اینجا شروع ساختن خانه خدا در اورشلیم هست، معبد خدا در اورشلیم. But then in chapter 4 they have to stop. خب ولی بعداً در باب 4 اونا باید که وای میسادن. The people who live around complain to the Persian king and they have to stop while the king decides what to do. و مردمی که در اون منطقه زندگی میکردن در اون اطراف شکایت کردن و به پادشاه و گفتن که پادشاه باید اون کاری که شروع کرده رو متوقف کنه. So if you look in Ezra chapter 4 and verse 4 you can see that the temple they have to stop building it. و اگر بریم به استر باب 4 آیه 4 میبینیم که این رو میتونیم بخونیم. And that's where the prophecies of Haggai and Zechariah come in. و اینجا جاییه که پیشگویی حجا و حزقیال در واقع وارد میشه. And again there's more than one return, so they've started to return. The first return is here. خب پس اینجا مجدد بازگشت، بیشتر از یک بازگشت وجود داره که شروع بازگشت اول اینجا هست. And you can see that Korosh didn't waste any time. He lets them go back almost as soon as he has conquered the area. و این رو می‌بینیم که کوروش در واقع وقت رو تلف نکرد و به فوریت
در زمانی که اون منطقه رو گرفت اونها رو بازگردون. But they aren't building the temple. They've stopped, and so two prophets, Haggai and Zechariah, start to tell the people, you must build the temple. و در زمانی که در واقع معبد رو ساخت معبد بود، 2 پیامبر حجا و زکریا به مردم گفتن که شما باید این معبد رو بسازید. So if we look in Haggai chapter 1 and verses 1 to 5. خب اگر بریم به حجا باب 1 آیات 1 تا 5. Yeah, finish in verse 4. البته تا 4 تموم کنید لطفاً. خواهر زارا کدوم آیه کدوم باب؟ باب 1 بله. باب 1 آیه 1 تا 4. بله کسی از دوستان داره آماده به خونه ممنون میشم، چون من خواهر در کدوم باب کدوم چیزه؟ باب 1 آیه 1 نه تا نه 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 کدوم چیزه؟ حجا قبل از زکریا. پیداش میکنم. حجا تا قبل از باب چند؟ باب 1 یا 2؟ من میخونم. فرمان بازسازی خانه خداوند. در سال دوم داریوش پادشاه در نخستین روز از ماه ششم کلام خداوند به واسطه حجا نبی به زروبابل فرزند شعلتیئیل فرماندار یهودا و نیز به یوشع فرزند یهوسادا کاهن اعظم رسید. خداوند لشکرها چنین می‌فرماید: این قوم میگویند هنوز زمان بازسازی خانه خداوند فرا نرسیده است. آنگاه کلام خداوند به واسطه حجا نبی نازل شد، گفت آیا اکنون زمان آن است که خود در خانه‌های مجلل خویش ساکن شوید و این خانه ویران بماند؟ And Haggai is telling the people that they should build the temple for God. و در واقع حجا به مردمی که میگفتن نباید معبد برای خدا بسازیم گفته. And in the end they start, but it takes a long time before they finish it. و در نهایت خیلی طول کشید تا در واقع بتونن تموم کنن اون رو. The next thing that happens is the book of Esther. و اتفاق بعدی که افتاد کتاب استر هست. And well, this is in the reign of Ahasuerus. که در زمان سلطنت خشایارشاه هست. And what happens is that there are people who don't like the Jews and want to destroy them. و اتفاقی که افتاد در واقع مردمی بودن که از یهودی‌ها خوششون نمی اومد و می‌خواستن اونا رو نابود کنن. But the king has decided that he doesn't like his wife and is looking for another one. و در واقع در اون زمان پادشاه تصمیم گرفت که زنش رو دوست نداشت و می‌خواست که زن دیگه‌ای داشته باشه. And in the end the woman he chooses to be his next chief wife is Esther, who is Jewish. و زن دیگه‌ای رو که در واقع زن بعدی که انتخاب کرد برای خودش استر بود و یهودی بود. And she manages to persuade the king to allow the Jews to defend themselves so they don't get destroyed. و اون در واقع تصمیم گرفت که از شاه بخواد و شاه رو متقاعد کنه که به یهودیان کمک کنه تا بتونن از خودشون دفاع کنن. And for the historians who are writing the history of the world at that time, it was just a footnote, just a little detail that they hardly mention.
و در واقع اون کاتبینی که اون موقع این تاریخ‌ها رو می‌نوشتن فقط توی در واقع پاورقی ذکر کردن، خیلی کم نوشتن. Because of course in the end nothing happened. چرا که در حقیقت در نهایت هیچ اتفاقی نیفتاد. But for the Jews it was very important because what didn't happen was them all being killed. ولی برای یهودیان خیلی مهم بود، چرا که اون چه که اتفاق نیفتاد ممکن بود باعث شه که اونها بمیرن. But while God is probably working away in the background, there's no evidence that God did anything. ولی هرگاه که خدا در واقع پشت صحنه باشه شاید هیچ مدرکی نباشه که خدا اصلا کاری کرده. And you find that the book of Esther doesn't contain the name of God anywhere. و این رو ملاحظه میکنید که کتاب استر هیچ کجاش اسم خدا رو نیاورده. It just tells you what happened. فقط به شما میگه که چه اتفاقی افتاد. So it's slightly unusual in the Bible. Every other book mentions the name of God. و یه مقداری در کتاب مقدس این عجیبه، چرا که تمام کتاب‌های دیگه اسم خدا برده شده. Anyway, there's still opposition to the Jews in among the people who had been settled in that area when the Jews were taken captive. خب به هر حال هنوز هم در میان مردمی که اونجا بودن مخالفت در برابر یهودی‌ها وجود داشت، تو اون قسمتی که در واقع یهودیان به اسارت برده شده بودن در بین اون مردم. And there is a second group of people who come from Babylon and go to live in Judea. و در واقع اینجا دومین گروه از مردم هست که از بابل به یهودیه برده شدن تا اونجا زندگی کنن. And the rest of Ezra and Nehemiah is about this conflict between the Jews and the other people that live in the area. و بقیه در واقع کتاب در مورد در واقع جنگ و درگیری بین یهودی‌ها و مردم دیگه‌ای که اون قسمت زندگی می‌کردن هست. But the governor that's appointed by the Persians is a Jewish man himself. ولی دولت مردی که در واقع منصوب شده بود توسط حکام پارس خودش هم یه مرد یهودی بود. He is a man called Nehemiah or Nehemiah. که مردی بود که نهمیا نامیده میشد. And he rebuilds the walls of Jerusalem and makes it to a town that you can defend. و اون در واقع دیوارهای شهر اورشلیم رو ساخت و طوری که جایی باشه که بتونن از خودشون دفاع کنن. And he rules as governor for 16 years. و به عنوان حاکم 16 سال حکم کرد. And he makes sure that the temple is reserved for the worship of God. و مطمئن شد که در واقع اون معبد مکانی هست که وجود داره برای پرستش خدا. Because they seem to be using it as a hotel for a bit. چرا که اونا میخواستن از اون قسمت برای مدت کوتاهی به عنوان هتل استفاده کنن. And the book of Nehemiah ends up with them reading the law, the Torah, the law of Moses to the people. و در واقع کتاب نهمیا استفاده میشد برای خوندن قوانین. They finish building the wall and then Nehemiah goes back to Babylon. We think we've lost you. Sorry, I was muted. Sorry. اونها تموم کردن در واقع ساخت دیوار رو و سپس نهمیا به بابل برگشت. And we end up with
Nehemiah going away, the walls of Jerusalem are built, and Nehemiah is promising to come back. و اینجا تموم میشه که در واقع نهمیا کارش تموم شد، کار در واقع دیوار اونها تموم کردن و نهمیا به اونها قول میده که برگرده. And the last book in the Old Testament is Malachi. و آخرین کتاب در عهد قدیم ملاکی هست. And that happens at about the same time that Nehemiah goes back to Babylon and comes back again. و در واقع در همون زمانی اتفاق افتاد که نهمیا میره به بابل و سپس هم برمیگرده. So Nehemiah may be the last book written, or it might be Malachi, or it might just possibly be Dovom Tavarik, one of those three. خب که ممکنه آخرین کتاب یا نهمیا باشه یا ملاکی یا دوم تواریخ، یکی از این سه تا کتاب. And that's the end of the Old Testament. خب این در واقع پایان عهد قدیم هست. It ends with a book that tells people not to be careless in the way they serve God. و این تموم میشه در واقع با کتابی که به مردم گفته که بی‌دقت نباشن در پرستش خدا. And then after that we have a gap more than 400 years before there's another prophet. و سپس بعد از اون حدود 400 سال یه فاصله ای داریم تا پیامبر دیگه ای. So about 420 years later Jesus is born. و سپس 420 سال بعد حدوداً عیسی به دنیا آمد. And about 450 years after Malachi you get John the Baptist, Yahya. Yes. و سپس بعد از 450 سال بعد از ملاکی در واقع یحیی تعمید دهنده رو داریم. So I'm going to finish with a quick summary. خب میخوایم با یه خلاصه سریع تموم کنیم. So the Old Testament ends with some of the Israelites in Babylon and some of them returning to Judea. خب آخرین کتاب در واقع وقتی نوشته شده که برخی از اونها به یهودیه برگشتن. And then there are 400 years between the Old Testament and the New Testament, and Judea gets bigger and bigger, but nothing else changes. خب و در واقع بعد از آخرین کتاب 400 سال تا عهد جدید 400 سال هست، یعنی از آخرین کتاب عهد قدیم، و بعد از اون یهودا هی بزرگتر و بزرگتر شد. But we're all ready for the New Testament to come. ولی همچنان در واقع منتظر عهد جدید بودن که بیاد. And I'm going to finish there. و اینجا بحث به پایان میرسه.